که بدون ما خیلی سرمون شلوغ. بابا یه اومد و اینا معطلش کرد و گفت آقای دکتر کارتون دارن و بفهمون. این پشت می نشسته بود جلو پا باباش بلند نشد. همون که نشسته بود گفت بابا دیدی دکتر شدن. گفت بابا دکتر شدی اما آخرش آدم نشدی. آدم شدن غیر آخون شدن. آدم شدن غیر مهندس شدن. آدم شدن غیر دکتر شدنه. بعضیا مدرکه رو میگیرن اما درک نمیگیرن. درک غیر مدرک. عمامه با آدم شدن دوتاست. عمامه که سر عمر سعدم عمامه سه برابر عمامه من. آدم شدن فرق میکنه. طرف آدم شده عمامه هم نداره. آدم شده حوزه هم نرفته. آدم شده حدیث هم بلد نی. آدم شده نمیتونه تفسیر بگه. آدم شده اما پینه دوزه. آدمه اما خیاطه با آدم. آدمه اما دست فروش با آدمه. آدم شده اما حمال تو بازاره با آدم شده. خیلی مهمه. آدم باش. کسی که آدم باشه حرف زدنش فرق میکنه، راه رفتنش فرق میکنه، زندگی کردنش فرق میکنه، تفریحش هم بله فرق. الان متاسفانه گناه کردن جز واجبات شده. عروسی بگیره مطرب نیاد عزاست. عروسی بگیره باند نگذاره ترانه بلند نکنه تا چهار بعد نصف شب نزند و نرخصنی عروسی نیست. گناه نکنه عروسی نیست. اصلا عشق و شور و مزش بگید گناه. خب این یکی اینجوری گناه عروسی میکنه چون آدم نی. یکی هم یه جوانی بود اومد ما رو تو خیابون اصفهان دید، تا ما رو دید یه دسته از این پاکتایی که مال عقد عروسیه دیدی چاپ میکنن. ولی ما گاجا سب کن خدا خیر بده، میخواستم در خونه بیام الان خوب شد دیدم ادرا ما رو نصفه کرد. داشت تو پاکت نامه ها دعوت نامه ها میگشت پاکت منو که نوشته بود حضور محترم حضرت آیت الله نه حجت الاسلام دانشمند، داشت میگشت به ما بده. من واسدم کنارش دیدم روی یک پاکت نوشته علی ابن موسی رضا. گفتم هیئت دعوت کردی؟ گفت چطور؟ گفتم هیئت علی ابن موسی رضا. عشق اومد تو چشاش. گفت نه هیئت دعوت نکرد. از کجا دیدی؟ گفتم ما آخونده چشامون تیز. من دیدم. گفتم چیه این پاکت دعوتنامه؟ گفت من همیشه آرزو داشتم تو دوران نوجوانیم که اگه بزرگ شدم خواستم عروسی بکنم، قبل از این که عروسیم به پا بشه و اینها، یکی از این پاکت دعوتنامه رو بنویسم برای علی ابن موسی رضا. فردام بلیط دارم بیام مشهد، برم حرم امام رضا بندازم تو زری بگم امام رضا یه قدم بیاین عروسیم. امام رضا شما واسطه بشید امام زمان من بیاد تو عروسی من شرکت کنه. ببین تفکر وقتی دعوت از امام رضا باشه دیگه مطرب نیست توی فکر، عیاشی نیست، شراب نیست، بگو و نمیدونم محرم و نامحرم قاطی بشه نیست. همه بدبختی ها اینه. اینجا خرابه، فکر درست نیست. آدم اگه آدم باشه بگه چه عزیزی بالاتر از امام زمان. شما رو به خدا اگه سراغ دارید آدرسش رو به منم بدید. آقاتر از حجت ابن الحسن میشناسی؟ ها یکی تو دلش بگه امشب که آشه قواشایی یه ممارم از دونیه یه مریضیه قاطی کرد، آخ امام زمان عروسی ما نمیاد. ها باریکلا این سوال رو اتفاقا میخوام بکنی. من وقتی میخوام یک جشنی بگیرم بگم برم امام زمانم رو دعوت کنم، وقت بعد به خودم بگم یعنی آقا میاد؟ من میگم نه نمیاد. وقت بپرسم چرا نمیاد؟ چشه که نمیاد عروسی من؟ کجاش لنگه؟ کجاش خطاست؟ کجاش ایراد داره که حجت ابن الحسن نمیاد؟ ایرادشو بگیرم به خود امام زمان، امام زمان میاد. جوونا دارم من به عنوان سرباز امام زمان، سرباز بسیار نالایق امام زمان چون لباس سربازی تنمه، جلو امام رضا میگم آی امام زمان
خودت میدونی من اینو با تمام وجودم و اعتقاداتم دارم میگم. من یه عمر در خونه شما میشناسم این خونواده رو در حد خودم. آقا جان مادرت فاطمه میبینی من دارم به این جوانا قول شما رو میدم. آقا روسیه هم نکنی. میدونم میاین. میدونم اگر اینا کاراشون رو درست کنن انحرافات و خطاها و سیاهی ها رو برطرف کنن شما میاین. چرا نیان؟ امام زمان میگه چرا نیان؟ امام زمان میگه آخه اگه شما غیر ما رو کسی رو ندارید، آخه ما هم غیر شما شیعه ها رو کسی ندارید. امام زمان میگه منم دلم لک زده بیام تو یک جلسه عروسی شیعه هام، اما هر جا میرم میبینم صدا آواز میاد، میگم جا من نی. آخه منم دلم میخواد بیام تو جشن عقد شما شرکت کنم، اما شما منو راه نمیدید. آخه یا جا منه یا جا اینا. هی میگین ما شیعه امام زمانیم، اما تو اونو بیشتر دوست داری تا من امام زمان. مطرب بیاد خوشته، نه امام زمان بیاد. لذت ببرید، تفریح بکنید، گناه نکنید، یکی کاری نده. یک ساعت هم بگذارید برای امر معاش، به کارتون برسید، به زندگیتون برسید. ولی تو پرانتز بهتون بگم امر معاش هم شاید یه سوال پیش بیاد بهتون. چجوری این رزق؟ رزق تو قرآن من سه جور دیدم. گاهی رزق با تقوا پیش میاد. با تقوا، آره، عمل به واجباتت کنی، ترک محرمات کنی، آدم زندگی بکنی، اسراف نکنی، تبذیر نداشته باشی، حرام و حلال قاطی نکنی، خودت خرابش نکنی. قرآن میگه ولیتق الله، بخونید، یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. من خدام آقای بازاری مشهدی، آقای مغازه دار شیعی، مال هر جا میخوای باش، من خداست مشتری در مغازت میفرستم. تو فکر نکن مال مغازه خوش سناقیته ها، فکر نکن مال دکوراسیون مغازته ها، من مشتری میفرستم، برکتشو من بهتون میدم. میدونی اگه مال برکت نداشته باشه چی میشه؟ برکت، برکت. عمر اگه برکت داشته باشه میشه علامه مجلسی. 63 سال عمر کرده، این همه کتاب، این همه خدمت، تو 24 ساعت شبانه روز 3 ساعت میخوابیده، 21 ساعت برای علی و بچه های علی کار کرد. 21 ساعت، 63 سال هم بیشتر عمر نکرد علامه، مثل عمر رسول الله. یکی از شاگردای علامه مجلسی، ببین چه عمر با برکتی، چه خدا برکت میده ها، تقوا داشته باشی خدا برکت بهت میده. یکی از شاگرداش شده سید نعمت الله جزایری که از اصفهان علامه میفرسته برای خوزستانی که همه سنیان زمان علامه. این سید که شاگرد علامه مجلسی بوده، یه تنه بیش از 100,000 سنی رو شیعه میکنه. برکت، یعنی برکت عمر داشته باشه علامه، قلم برکت داشته باشه میشه قلم عاشق عباس قومی، حنجره برکت داشته باشه میشه حنجره عاشق احمد کافی. چقدر عرق خور آدم کرد، چقدر بی نماز آدم کرد. والا از کافی ملاترم بود و هست، والا خوش صداتر از با هم بود. اما اون نمکی که امام زمان به هنجره عاشق احمد داد، به بقیه آخونده با روزه خونا نداده، به این اندازه رفتم کربلا چتون خالی، چسبیدم به ذریح امام حسین، داشتم با اربابم حرف میزدم، دیدم صدا میاد، گوش کردم دیدم صدا نوار کافی داره دو طفلان مسلم میخونه. ای چه نوکریست، ای چه روزه خونیست که صدای روزخونی و نوکریش به ارباب برسه. والا این مقام شامل حال هرکی نمیشه. خب این تقوا داره کافی. بانی رو با امام زمان عوض نکرده، بانی رو با منبره عوض نکرده، بانی رو با دولت وقت عوض نکرده، بانی رو با طاغوت عوض نکرده. میگه امام زمان، امام زمان، امام زمان، امام زمان، در راه امام زمان هم میکشنش. حالا هم 27-8 سال رفته، هر جا بری از نوار فروشا بپرسی بالاترین آمار تکثیری نوارتون مالکیه. میگه آقا ما رفتیم لندن، خارج، اروپا، دیدم شیعه لندن بزرگ شده که ایران هنو ندیده، ما را سوار ماشین کرد برسونه،
زبطشو روشن کرد، دیدم صدای کافیه داره برای امام زمان میخونه، گریم گرفت. گفت چرا گریه میکنی؟ گفتم عراق میرم کافی، تو بلاد کفر میام کافی، تو کشور تو هر شهر و استان و دهی میرم کافی. ای چی کرده است این مردی 41 ساله 42 ساله؟ ای چه کرده است؟ تقوا، تقوا. ما آخونده اگه منبرامون اثر نداره، کاری با گوشا شما مستمعین نداره، همه اشکال مال ایجاست. ای انجره دیگه، انجره نی. تقوا داشته باش به دل میشینه. هنجره هنجره هنجره، اینا اینه برکت. یعنی ما